آذر ماه 1376 تهران. ولیعهد وقت عربستان سعودی و پادشاه سالهای بعد این کشور مهمان حضرت آیت الله خامنه‌ای شده بود. یخ رابطه دو کشور بزرگ جهان اسلام بعد از مخاصمات دهه 60 باز شده و سعودی‌ها در سیاست‌هاشون نسبت به ایران دچار چرخش شده بودند. مقامات ایرانی متقابلاً این سیاست‌ها رو با آغوش باز پذیرا شدند. حضرت آیت الله خامنه‌ای در دیدار ملک عبدالله روابط ایران و عربستان رو شامل برکات زیادی برای دنیای اسلام دونستند که در عین حال دشمنان زیادی هم داره. دو دیدار سال 1378 و دیدار سال 1385 با مقامات سعودی هم دوباره مشحون از همین تأکیدها بود. حالا 28 سال بعد از دیدار ملک عبدالله با حضرت آیت الله خامنه‌ای و بعد از مخاصمات چند سال اخیر، سعودی‌ها دوباره سیاست‌های خودشون را نسبت به ایران تغییر دادن و فرستاده ویژه ملک سلمان برای تقدیم پیام وی عازم تهران و دیدار با رهبر انقلاب اسلامی شده. موضع ایران اما همون موضع 28 سال قبله. سالها پیش همین جا که شما نشسته اید عمویتان ملک عبدالله نشسته بود. من به او گفتم ارتباط صمیمی با عربستان را به سود خود می‌دانید. اگر شما هم آن را به سود خودتان می‌دانید، ارتباطات می‌تواند مستحکم شود. گسترش روابط میان جمهوری اسلامی ایران و عربستان دشمنانی دارد. باید بر این انگیزه‌های خصمانه فائق آمد و ما در این خصوص